Mohsen Kaboli nos cuenta la historia de Sahra. Sahra alquiló su útero a una pareja que no podía tener hijos. Y nada más notar el primer movimiento del parto, inició su proceso de desvinculación del bebé. Pero ni siquiera así logró evitar el impacto emocional de la separación. Las lágrimas y la oscuridad se funden con el dolor de Sahra. Una exposición marcada por el trauma psicológico al que se enfrentan desde el silencio estas madres que se ven abocadas a alquilar sus vientres para subsistir. Kaboli también retrata la vida de los padres de intención durante el proceso de gestación, que fingen el embarazo hasta la fecha señalada. Sahra tenía 3 hijos y su marido estaba en prisión y acudió a esta práctica por motivos económicos. Kaboli ha conocido casos en los que la gestante ha creado tal vínculo con el bebé que después no es capaz de entregarlo. Y otros de mujeres que piden a otras que les cedan sus úteros por temor a perder su belleza por el parto. خب اولین مواجهه من و اولین برخورد من با یه چنین موضوعی ذهن من رو خیلی درگیر کرد. فکر می‌کنم سال 2016 بود که با یه موضوع اینچنینی برخورد کردم و به عنوان یه عکاس مستند اجتماعی جزء دغدغه‌هام شد که بتونم این موضوع بحث برانگیز و این موضوع قابل تأمل رو پیگیری کنم و بتونم با زبان بصری در واقع نشونش بدم، بلکه ابعاد در واقع قابل بررسیش توسط بالادست‌ها و کسانی که حالا میتونن این موضوع رو بررسی بکنن قابل بررسی باشه. بعد از اون برخوردی که من با این موضوع داشتم در همون فکر می‌کنم 4-5 سال پیش، خیلی ذهنم درگیر شد که خب این موضوع رو پیگیری بکنم. به خیلی جاها مراجعه کردم، به مراکز درمان‌های ناباروری، کلینیک‌ها، با آدم‌های مختلف، با دلالانی که توی این با این موضوع سر کار داشتن، ولی خب به خاطر خاص بودن موضوع و محدودیت‌های حالا مذهبی و مشکلاتی که ما در ایران هم داریم، خیلی از این سوژه‌ها و خیلی از این افراد حاضر نبودن که ازشون عکاسی بکنیم و چهره‌شون حالا مشخص باشه توی عکس‌ها و از این جور قصه ها. و در نهایت با پیگیری ها و در واقع برخورد های زیادی که با آدم های متفاوت داشتم، در نهایت این خانواده رو پیدا کردم و راضی شدن که در طول روند این ماجرا بتونم ازشون عکاسی بکنم. ولی خب حالا طبق قول و قراری که گذاشتیم با روبرت و آرپینه که به هیچ عنوان چهرهشون توی عکس ها مشاهده نشه و دیده نشن، و منم با تمام رعایت اصول عکاسی مستند و اخلاقیات خب این کار رو انجام دادم. خب با توجه به این که از سال 2004 این موضوع در ایران تصویب شد و در واقع توی شورای نگهبان و مجلس این موضوع حل شد و به تصویب رسید، بنابراین خب یکی از روش‌های درمان ناباروری در ایران به عنوان یکی از این روش‌ها شناسایی شد و خیلی‌ها هم خب به این ماجرا رو آوردن، که خب به دلیل اینکه یکی از ابعاد مثبت این قضیه هم کاهش آمار طلاق در ایران هست، خب با استقبال خوبی هم روبرو شد. ولی حالا یه سری نگاه های فردی و رفتارهای شخصی شاید این وسط دخیل باشه، وگرنه موضوعی هستش که حل شده است توی ایران و باش کنارم اومدن. ولی خب مسلما وقتی چنین ماجراهای پیش میاد، ورود دلالان به این تجارت و بازار سیاهایی که حالا درست میشه هم در کنارش قابل بحث و
بررسیه.